یک ریز تراشه است. احتمالاً یکی از همینها در دستگاهی که همین الان دارید این ویدیو رو با آن تماشا می‌کنید وجود دارد. اما اگر خیلی زیاد روی آن زوم کنیم با چه چیزی مواجه می‌شویم؟ تصویر کلان شهر نانوسکوپی محاسباتی در برابرمان ظاهر می‌شود. شهری که خیابان‌هایش به سختی به اندازه عرض چند اتم هستند. در اینجا میلیاردها سویچ میکروسکوپی به نام ترانزیستور وجود دارند. این ترانزیستورها با قطع و وصل کردن جریان الکترون‌ها کدهای باینری یعنی 0 و 1 را تولید می‌کنند. کدهایی که پایه و اساس دنیای دیجیتال ما را می‌سازند. هرچه ترانزیستورهای بیشتری در یک تراشه جا بدهید، آن تراشه سریعتر، قدرتمندتر و کم مصرف‌تر می‌شود. برای بیش از 50 سال ما در کوچک کردن این ترانزیستورها فوق‌العاده عمل کردیم، به طوری که تعداد آنها روی یک تراشه تقریباً هر 2 سال یک بار 2 برابر شده است. این روند به قانون مور معروف است. اما حدود سال 2015 این پیشرفت به یک دیوار بتونی سخت برخورد کرد و متوقف شد. کوچک کردن ترانزیستورها آنقدر سخت شده بود که فیزیکدانان و مهندسان فکر می‌کردند به آخر خط رسیده‌ایم، تا اینکه سر و کله یک شرکت پیدا شد. شرکتی که ماشینی ساخت تا قانون مور را از مرگ نجات دهد. این ویدیو درباره پیچیده‌ترین محصول تجاری است که تا به حال به دست بشر ساخته شده است. ماشینی که هر کدام از آن حدود 400 میلیون دلار قیمت دارد. اما قبل از اینکه به سراغ این ماشین برویم، بیایید یک آزمایش ذهنی انجام دهیم. تصور کنید که به اندازه یک مورچه کوچک شده اید و یک تفنگ لیزری در دست دارید. لیزری که آنقدر قدرت دارد که میتواند فلزات را ذوب کند. حالا تصور کنید یک قطره بسیار کوچک از قلع مذاب با سرعت 250 کیلومتر بر ساعت از کنار شما عبور میکند. کار شما این است باید با لیزرتان به این قطره شلیک کنید، اما نه یک بار، بلکه باید در طول مسیر 3 بار پیاپی و دقیقاً در بازه زمانی 20 میکروثانیه به آن ضربه بزنید. طبیعتاً غیر ممکن به نظر میرسد. خب این دقیقاً همان کاری است که این ماشین در دنیای واقعی انجام میدهد. این ماشین نه تنها قطره قلع مذاب را هدف میگیرد، بلکه هر قطره را 3 بار پیاپی با لیزر میزند و دمای آن را به بیش از 220,000 کلوین میرساند. یعنی دمای تقریباً 40 برابر داغ‌تر از سطح خورشید. و این کار را فقط برای یک قطره انجام نمیدهد. این شلیک‌ها برای 50,000 قطره در هر ثانیه تکرار میشوند، که یعنی در مجموع 150,000 شلیک لیزر در ثانیه. برای هدایت این لیزرها ماشین مجهز به آینه‌هایی است که سطح آنها به قدری صاف و صیقلی است که اگر این آینه‌ها را به اندازه مساحت کشور آلمان بزرگ کنیم، بزرگترین ناهمواری روی سطح آنها کمتر از 1 میلیمتر خواهد بود. این قطعات با شتابی بیش از 20 برابر شتاب جاذبه زمین حرکت می‌کنند تا لایه‌های مختلف تراشه را با دقتی فراتر از حد تصور روی هم دراز کنند. برای نزدیک به 30 سال تقریباً تمام کارشناسان و متخصصان این حوزه معتقد بودند که ساخت چنین ماشینی از نظر فنی کاملا غیر ممکن است. اما این ماشین ساخته شد، امروز وجود دارد و در حال کار است و در حال حاضر تنها یک شرکت در تمام دنیا توانایی ساخت آن را دارد. پس این شرکت کدام است و این ماشین غیر ممکنی که ساختند چیست؟ ASML، شرکتی هلندی مستقر در شهر فلتهوون، شرکتی که خودش هیچ تراشه‌ای تولید نمی‌کند. ماشین‌هایی را می‌سازد که غول‌هایی مثل اینتل، TSMC و سامسونگ با استفاده از آنها پیشرفته‌ترین تراشه‌های دنیا را تولید می‌کنند. ASML تنها شرکتی در جهان است که توانایی ساخت دستگاه‌های EUV لیتوگرافی را دارد. ماشین‌هایی که ساخت هر کدام به هزاران قطعه فوق دقیق نیاز دارد و قیمتشان به صدها میلیون دلار می‌رسد. امروز بدون تجهیزات این شرکت، تولید تراشه‌های پیشرفته 3 نانومتر، 2 نانومتر و کوچکتر تقریبا غیر ممکن است. اما این دستگاه خارق‌العاده دقیقاً چگونه کار می‌کند؟ چطور می‌تواند میلیاردها ترانزیستور را با چنین دقتی روی یک ویفر هک کند؟ برای پاسخ به این سوال باید وارد پیچیده‌ترین مرحله ساخت یک تراشه شویم. برای ساخت یک ریز تراشه همه چیز از دیوکسید سیلیکون شروع می شود، ماده‌ای که معمولاً از شن به دست می آید. این ماده آنقدر تصفیه می شود تا به قطعات سیلیکونی فوق خالص با خلوصی نزدیک به 100% برسد. این قطعات سپس داخل کوره مخصوص ذوب می شوند. در مرحله بعد یک بلوردانه یا سید کریستال داخل سیلیکون مذاب قرار می گیرد. اتم‌های سیلیکون به این بلور می چسبند و ساختار آن را به تدریج گسترش می دهند. حالا این بلور در حالی که به آرامی می چرخد به سمت بالا کشیده می شود. نتیجه این فرآیند یک شمش سیلیکونی بزرگ و تک بلور است. این شمش سیلیکونی سپس با استفاده از اره‌های سیمی الماسی به لایه‌های بسیار نازکی به نام ویفر برش داده می شود. از هر شمش می توان تا 5000 ویفر تولید کرد. سپس هر ویفر با دقتی بسیار بالا پولیش و صیقلی می شود. در مرحله بعد سطح ویفر با ماده حساس به نور به نام فوتورزیست پوشانده می شود. انواع مختلفی از این ماده وجود دارد، اما در نوع مثبت بخشایی که در معرض نور قرار می گیرند ضعیف‌تر و حلال‌تر می شوند. به همین دلیل اگر نور را از میان یک ماسک الگو برداری شده عبور دهید، فقط بخشای مشخصی از این پوشش ضعیف می شوند. سپس ویفر با یک محلول بازی یا قلیایی شسته می شود تا فوتورزیست های نور دیده از بین بروند و الگوی مورد نظر روی این ویفر باقی بماند. حالا زمان آن رسیده که این الگو به ساختارهای واقعی تبدیل شود. این کار معمولاً با فرآیندی به نام اوچینگ یا حکاکی انجام می شود، یعنی بخشای بدون پوشش سیلیکون با استفاده از مواد شیمیایی یا پلاسما حکاکی می شوند. بعد از آن فلز مانند مس داخل شیارهای حکاکی شده رسوب داده می شود. در مرحله آخر باقی مانده فوتورزیست شسته می شود و حالا یک لایه از تراشه
تراشه آماده است. اگر بخوایم این فرآیند را خلاصه کنیم 4 مرحله اصلی دارد: لایه نشانی، نوردهی، حکاکی و رسوبدهی. این چرخه برای تک تک لایه‌های تراشه تکرار می‌شود و بسته به نوع تراشه ممکن است بین 10 تا 100 لایه وجود داشته باشد. پایین‌ترین لایه همان ترانزیستورها هستند. این پیچیده‌ترین لایه است و برای ساخت آن صدها مرحله باید بدون کوچکترین نقص انجام شود. لایه‌های بالاتر کمی ساده‌تر هستند. این لایه‌های بالایی شامل سیم‌های فلزی هستند که سیگنال‌ها و توان الکتریکی را منتقل می‌کنند. تراشه‌هایی که سپس به قطعات جداگانه برش می‌خورند، بسته‌بندی می‌شوند و در محصولات نهایی قرار می‌گیرند. ولی شرکت‌های غول‌پیکری مانند AMD، انویدیا، اپل و کوالکام تراشه‌های خود را از کجا تهیه می‌کنند؟ پاسخ شرکتی به نام TSMC است، بزرگترین و پیشرفته ترین تولید کننده تراشه در جهان که در شهر شینچو تایوان قرار دارد. این شرکت خودش پردازنده با نام تجاری عرضه نمی‌کند، بلکه به عنوان یک تولید کننده تراشه‌های شرکت‌های بزرگی مانند AMD، انویدیا، اپل و کوالکام را تولید می‌کند. نکته جالب اینجاست که TSMC برای ساخت این تراشه‌ها از دستگاه‌های فوق پیشرفته EUV استفاده می‌کند، همان ماشین‌هایی که آنها را از شرکت ASML خریداری کرده است. امروز TSMC پیشرو در فناوری‌های 3 و 2 نانومتری است و علاوه بر تایوان، کارخانه‌هایی در آمریکا، ژاپن و کارخانه‌ای در حال ساخت در آلمان دارد. اما اهمیت این فناوری فقط به ساخت یک تراشه ختم نمی‌شود. امروز هر کشوری که به پیشرفته ترین تراشه‌ها دسترسی داشته باشد، در هوش مصنوعی، صنایع نظامی، ابررایانه‌ها و فناوری آینده یک قدم جلوتر خواهد بود. به همین دلیل این تراشه‌ها دیگر فقط یک محصول صنعتی نیستند، بلکه به یکی از مهمترین سلاح‌های استراتژیک جهان تبدیل شدند. سلاحی که باعث شده آمریکا و چین وارد یکی از بزرگترین جنگ‌های سرد فناوری در تاریخ شوند. در جنگ فناوری میان ایالات متحده و چین مهمترین میدان نبرد نه آسمان است نه دریا، بلکه ریزتراشه‌ها هستند. اما نیمه رسانه‌های پیشرفته‌ای که قدرت پردازشی همه چیز از گوشی‌های هوشمند گرفته تا هوش مصنوعی را تامین می‌کنند، اما ورود به این صنعت اصلاً ساده نیست. هزینه‌های سرسام‌آور، فناوری فوق پیشرفته و انحصار چند شرکت بزرگ باعث شدند که عبور از این مسیر برای هر کشوری تقریباً غیر ممکن باشد. با این حال چین سال‌هاست تلاش می‌کند این وابستگی را از بین ببرد و مهمترین مهره این کشور شرکتی به نام SMIC است، بزرگترین تولید کننده تراشه چین، شرکتی که نقش اصلی را در برنامه خودکفای پکن در صنعت نیمه رسانه‌ها بر عهده دارد. اما درست در اوج این مسیر در سال 2020 ایالات متحده با استناد به نگرانی‌های امنیت ملی محدودیت‌های صادراتی سنگینی علیه این شرکت اعمال کرد. As a matter of economic security, as a matter of national security, America has to beat China in the AI race. امروزه SMIC به یکی از بزرگترین کارخانه‌های تولید ریز تراشه در جهان تبدیل شده است، اما هنوز برای تولید انبوه پیشرفته ترین تراشه‌ها با محدودیت‌های جدی روبروست، زیرا بدون دسترسی به همان تجهیزات فوق پیشرفته تراشه‌سازی، تولید تراشه‌های مدرن در مقیاس انبوه و با هزینه پایین تقریباً غیر ممکن است. پس از آغاز جنگ تجاری و اعمال تعرفه‌های متقابل میان چین و آمریکا در دوران نخست ریاست جمهوری ترامپ، پکن وابستگی خود را به فناوری‌های خارجی را دوباره بررسی کرد. نتیجه روشن بود، بخش بزرگی از فناوری‌های حیاتی از جمله تراشه‌ها همچنان در اختیار غرب قرار داشت. از همان زمان سرمایه‌گذاری چین برای بومی‌سازی زنجیره تامین نیمه رسانه‌ها با سرعتی بی‌سابقه افزایش پیدا کرد. امروز این پروژه دیگر فقط یک تصمیم اقتصادی نیست، بلکه به یکی از مهمترین اولویت‌های امنیت ملی چین تبدیل شده است. با وجود تمام این فشارها، بسیاری از تحلیلگران معتقدند SMIC توانسته راههایی برای دور زدن بخشی از این محدودیت‌ها پیدا کند. این شرکت با تکیه بر منابع داخلی و شرکای جایگزین همچنان توسعه فناوری 7 نانومتری را ادامه می‌دهد. اما آمریکا هم در این رقابت دست روی دست نگذاشته است. در حالی که جهان هنوز برای فناوری EUV تکیه دارد، آمریکا از همین حالا روی نسل بعدی ساخت تراشه سرمایه‌گذاری کرده. فناوری که اگر موفق شود، می‌تواند قواعد این صنعت را از نو بنویسد. یکی از مهمترین پروژه‌ها استارتاپی به نام سابستریت است، شرکتی که در سال 2022 در سان فرانسیسکو تأسیس شد. هدف این شرکت فقط ساخت کارخانه‌های جدید تراشه در آمریکا نیست، بلکه توسعه فناوری است که شاید در آینده جایگزین دستگاه‌های EUV شرکت ASML شود. ایده آنها استفاده از ایکس ری لایتوگرافی است. به زبان ساده، به جای استفاده از نور فرابنفش شدید، از اشعه ایکس برای نقش دادن مدارهای تراشه روی ویفر استفاده می‌شود. اشعه‌ای با طول موج کوتاه‌تر که در صورت موفقیت می‌تواند ساخت مدارهای حتی کوچکتر و دقیق‌تر فناوری امروزی را ممکن کند. این شرکت قصد دارد در آینده علاوه بر ساخت تجهیزات، خودش نیز وارد تولید تراشه شود. البته این فناوری هنوز وارد تولید انبوه نشده و همچنان در مرحله توسعه قرار دارد، اما اگر سابستریت به هدفش برسد، ممکن است فصل بعدی رقابت جهانی تراشه‌ها از همین جا آغاز شود.